امروز براتون آموزش کنفیت سیر رو دارم. کنفیت یک روش قدیمی در آشپزی فرانسویه، یعنی پختن مواد غذایی در روغن با حرارت ملایم. وقتی سیر به آرومی در دمای پایین پخته میشه، ترکیبات گوگردی تندش کم میشه، قندهای طبیعیش کاراملیزه میشه و بافتش کاملا نرم میشه. نتیجهش میشه یک سیر شیرین، خوش عطر و قابل نگهداری که میتونه پایه خیلی از غذاهای دیگه باشه. برای کنفیت بهتره از سیرهای سالم جوندار استفاده کنیم. هرچی حبه ها بزرگتر باشن هم ظاهر زیباتری داره، هم زمان پختشون قابل کنترل تره. ولی اگه سیرها کوچیک بود هم هیچ اشکالی نداره، فقط زودتر نرم میشه. من هم از سیر استفاده کردم هم از موسیر. موسیر یه طعمی داره بین پیاز شالوت و سیر، یعنی نه اون تندی سیر رو داره نه خیلی ملایمه. خیلی کنفیت رو یه مزه خاصی پیدا میکنه با موسیر. خیلی خوشمزه میشه، خیلی متفاوت و خوشمزه میشه. برای کنفیت میتونیم از هر سبزی معطری که دوست داریم استفاده کنیم. سبزی‌های تازه مثل ترخون، پونه، ریحون، حتی سبزی‌های محلی اگر دسترسی دارین مثل چوچا، خالواش. عطر خیلی خاصی میده به کنفیت، نتیجهش فوق‌العاده میشه. در واقع میتونید هر نوع سبزی که دوست دارید برای کنفیت استفاده کنید. فقط حواستون باشه به سبزی رزماری. طعم خیلی قوی تری نسبت به بقیه سبزی‌ها داره. میتونه طعم کنفیت رو کاملا تحت تاثیر قرار بده. برای همین بهتره اگر از رزماری استفاده میکنید جدا درستش کنید، امتحان کنید، ببینید چقدر دوست دارید. من خودم عاشق سبزی ترخون هستم در کنفیت. البته بعضی از سبزی‌ها رو با هم مخلوط میکنم، ولی ترخون رو بیشتر استفاده میکنم. اگه دوست داشتید کنفیت یک طعم تندی ملایمی داشته باشه، میتونید کمی سیر قرمز اضافه کنید. یه طعم تندی ملایم و خوشمزه‌ای به سیر میده. پوست لیمو هم اگر دوست دارید میتونید یه تکه پوست لیمو به سیر اضافه کنید. طعم و عطر و تازگی خاصی به کنفیت میده. من خودم استفاده نمی کنم و اگر خواستید حتی میتونید ادویه اضافه کنید، ولی به شکل پودر نباشه، به شکل درسته باشه. باز هم من از ادویه خاصی استفاده نمی کنم، فقط از نمک استفاده می کنم. وقتی سیرها رو پوست گرفتم میریزم داخل ظرف. اینجا انتخاب ظرف مهمه. باید اول تصمیم بگیریم میخوایم کنفیت رو روی اجاق درست کنیم یا داخل فر. اگر روی اجاق باشه بهتره از یک قابلمه مناسب استفاده کنیم تا روغن و سیرها یک حرارت یک نواخت بگیرم. ولی اگر بخوایم مثل من داخل فر بذاریم، باید ظرفی انتخاب کنیم که مخصوص حرارت باشه و نشکنه. برای سبزی ها هم من بیشترشون رو کف ظرف میچینم تا با بخار و روغن آروم آروم طعم خودشون رو به سیر منتقل کنن. مقدار کمی هم روی سیرها میذارم، ولی نه زیاد، تا نسوزه. فقط عطرشون منتقل به روغن بشه. برای کنفیت من از روغن زیتون استفاده کردم. بهتره روغنی رو انتخاب کنید که طعمش رو دوست دارید، چون خودش هم در نتیجه نهایی خیلی اثر میذاره. کیفیت روغن زیتون هم همیشه راحت قابل تشخیص نیست، برای همین خوبه که از جای مطمئن تهیه کنید. البته حتما نباید با روغن زیتون درست بشه، میتونید از روغنهای دیگه، روغنهای ملایم استفاده کنید. فقط مهم اینه که حرارت پایین باشه. کنفیت رو میشه هم روی اجاق گاز درست کرد هم داخل فر. روی اجاق زمان کوتاه‌تره، ولی چون حرارت مستقیمه باید بیشتر حواسمون به دمای روغن باشه. داخل فر زمان طولانی تر میشه، اما حرارت یک نواختره، راحت تر میشه کنترلش کرد. البته با توجه به این که الان هزینه انرژی بالاتر رفته، شاید درست کردن روی اجاق منطقی تر باشه. من خودم چون مقدار کنفیتم زیاد بود گذاشتم داخل فر، ولی برای حجمای کوچیک اجاق هم خیلی خوب جواب میده. من برای آموزش امروز
در کنفیت فقط از سبزی، فلفل قرمز و نمک استفاده کردم و خیلی هم همینو دوست دارم. ولی اگر بخوای طعم‌های جدید رو امتحان کنید، گفتم میتونید پوست لیمو، پرتقال، حتی نارنگی استفاده کنید یا برگ بو یا ادویه‌هایی مثل زیره، گشنیز خیلی خوش طعم میشه. دارچین و میخک هم میتونید استفاده کنید، امتحان کنید. فلفل سیاه یا صورتی هم میتونه یه طعم خیلی خوبی بده. من امروز استفاده نکردم ولی بعضی اوقات مخلوط فلفلای رنگی هم در کنفیت استفاده میکنم. در واقع هر کسی میتونه کنفیت مخصوص خودش رو با ادویه و سبزی هایی که دوست داره بسازه. پوست مرکبات هم خیلی میتونه طعم کنفیت رو متفاوت و تازه و خوشمزه کنه. اگر روی اجاق درست کردید، داشتن یه دماسنج کمک بزرگه، چون کنفیت یعنی پختن آروم در حرارت ملایم و اینجا باید دما حدود 90 تا 100 درجه بمونه. اما اگر دماسنج هم نداشتید، کافیه که حواستون باشه روغن قل نزنه. فقط اون حبابای خیلی ریز کناره های سیر که ببینید دیده بشه، اون یه نشونه درستیه. روی اجاق چون روغن مستقیم حرارت میگیره، سریعتر به دمای لازم میرسه و زمان پخت کوتاه‌تره. ولی در فر گرما غیر مستقیمه. دمای فر رو روی 90 یا 100 درجه میذاریم، اما تا وقتی که خود روغن داخل ظرف به این دما برسه یه زمان بیشتری طول میکشه. برای همین کنفیت در فر طولانی تره ولی یک نواختر نتیجه میده. یه نکته دیگه هم اینه که پختن در فر معمولا خوب طولانیه، انرژی بیشتری مصرف میشه. گفتم الان با هزینه‌های بالای انرژی باید حواسمون باشه. اگر مقدار کنفیت کمه، واقعاً منطقی تره که روی اجاق درستش کنید. البته اگه مقدار هم زیاد بود، این به این معنی نیست که حتما در داخل فر باید درست بشه. باز هم میتونید روی اجاق درست کنید. شما نگران نباشید، در نهایت چه روی اجاق درست بشه چه در داخل فر، طعم و نتیجه یکیه، فقط زمان و شرایطش فرق میکنه. بعد از اینکه کنفیت آماده شد، من داغ داخل شیشه های تمیز و استریل میریزم و درش رو محکم میبندم. همیشه شیشه های کوچیک انتخاب کنید، چون اینطوری هر بار یکی رو باز میکنید و سریع مصرف میشه. اگر شیشه بزرگ باشه، با هر بار باز و بسته کردن احتمال آلودگی بیشتر میشه. این نکته خیلی مهم اینه که حرارت باید واقعا به داخل سیر برسه. دمای روغن باید تا 90 درجه سانتیگراد به این درجه برسه تا مطمئن بشیم که سیرها به اندازه کافی گرم شدن. این به خاطر خطر بوتولیسمه. اگر دما پایین تر باشه، محیط برای رشد باکتری مناسب میشه. برای کنسرو کردن این نوع کنفیت مناسب نیست. بعد شیشه ها حتما باید در جای خنک داخل یخچال نگهداری بشه. همه این مراحل که درست انجام شد، کنفیت رو میشه تا چندین هفته، حتی تا 2 ماه 3 ماه میشه نگه داشت. ولی بهترین کار اینه که مقداری درست کنیم که در 3 هفته 1 ماه استفاده کنیم. کنفیت انقدر خوشمزه است که زود استفاده میشه. سعی کنیم، این برای ایمنی خودمون بهتره، برای مدت تا 1 ماه کنفیت ها رو استفاده کنیم، به مصرف برسونیم. دوستان، من نمیخوام شما رو بترسونم، ولی وقتی میبینم بعضی جاها در اینترنت آموزش کنسرو حبوبات یا گوشت، مواد غذایی رو میدن بدون اینکه حتی اشاره ای به خطر بوتولیسم بکنن، خب ممکنه آدم فکر کنه هیچ مشکلی وجود نداره، در حالی که ما معمولا اطلاع دقیقی از این موضوع نداریم. برای همین من اینجا این نکات احتیاط رو بهتون میگم، نه برای اینکه بترسونمتون، فقط برای اینکه مطمئن باشید کاری که میکنید ایمن و درست انجام میشه. حالا اگر کنفیت سیر رو به مدت خیلی طولانی در یخچال داشتید و مطمئن نیستید که
به همون شکل سرد استفاده کنید. میتونید در پخت و پز استفاده کنید. در خیلی از غذاها میتونید از کنفیت سیر استفاده کنید. در سس ها، سس استیک خیلی خوب میشه، چون وقتی که دما بالاتر از 80 سانتیگراد درجه سانتیگراد بره بالا دیگه هیچ خطری باقی نمیمونه. باز میگم نمیخوام بترسونم، من خودم سالهاست کنفیت درست میکنم، استفاده میکنم، هیچ اتفاقی هم نیفتاده. اصلا بوتولیسم خیلی نادره، اما چون ترکیب سیر و روغن یک محیط بدون اکسیژن درست میکنه، اگر شرایط درست نباشه احتمال رشد این باکتری وجود داره. برای همین بهتره همیشه با احتیاط و آگاهی مصرف بشه. ببینید در شکل سنتی کنفیت سیر فقط با سیر و روغن درست میشه، نه نمک اضافه میکنن و نه هیچ ادویه‌ای. هدف اینه که طعم خالص سیر حفظ بشه، ولی در روش‌های امروزی خیلی ها ترجیح میدن که نمک، ادویه، سبزی هم اضافه کنم. من خودم دوست دارم همیشه مقداری نمک بریزم، چون اون شیرینی طبیعی سیر رو، خیلی شیرینی طبیعی سیر رو متعادل میکنه. همینطور سبزیایی که عطرشون رو دوست دارم در کنفیت خیلی خوش عطر میشه. فلفل قرمز هم انتخاب خیلی خوبیه، هم طعم تندی میده، هم در کنار نمک محیط کنفیت رو ایمن‌تر میکنه. شما میتونید از کنفیت در خیلی از غذاها، سوپ، آش، سالاد، سس ها استفاده کنید. میتونید روی نون توست یا باگت حبه‌های سیر رو له کنید و مثل کره روی نون بمالید. حتی از روغنش هم میتونید برای نون استفاده کنید. در خیلی از سس ها، سس مایونز میتونید استفاده کنید، طعم خیلی خوبی به سس ها میده. میتونید در پاستاها استفاده کنید، هم از حبه‌های سیر هم از روغن معطرش. در سوپ و خوراکام خیلی خوش طعم میشه، یه طعم ملایم و شیرینی پیدا میکنه. برای سیب زمینی پخته مثل پوره، سیب زمینی سرخ شده هم خیلی خوب میشه. سس هم که خیلی خوب میشه، چون در مخصوصا در سس استیک و خوراکای گوشتی، چون سیر و هم اون روغن معطرش یک لعاب خیلی خوبی به سس میده. در سالاد ها میتونید به جای روغن زیتون معمولی از این روغن معطر استفاده کنید. حالا اینا چند تا پیشنهاد بود. دوستان میدونید وقتی ما مواد پروبیوتیک مصرف میکنیم، مثل ماست، کفیر، غذاهای تخمیری، سبزیجات تخمیری، در واقع فقط یک خوراکی نمیخوریم، داریم یه دنیای زنده از میکروارگانیسم ها رو وارد بدنمون میکنیم. این باکتری های مفید برای اینکه بتونن کارشون رو انجام بدن و مدت بیشتری در رود زنده بمونن، خودشون محتاج به غذا هستن. خیلی وقتها ما فکر میکنیم فقط پروبیوتیک خوردن کافیه، اما فراموش میکنیم که باید این باکتری ها رو هم تغذیه کنیم. غذاهایی که سرشار از فیبرهای خاص مثل پروبیوتیک ها که در سیر، پیاز، سیب، موز، مخصوصا موز سبز یا نانه های سبوسدار پیدا میشن، همه سوخت اصلی این باکتری ها هستن. پس اگر پروبیوتیک میخورید یادتون باشه همراهش حتما یک منبع پریبیوتیک هم باشه. اینطوری باکتری ها میتونن فعال بمونن، رشد کنن و برای سلامتی روده و ایمنی بدن ما خیلی مؤثرتر باشن. سیر مخصوصا به شکل کنفیت خیلی مفیده، چون سیر یک منبع خوب پریبیوتیکه، یعنی غذایی برای باکتری های مفید روده. حالا اگر کنفیت سیر رو همراه با یک میوه پرفیب مثل سیب و همراه یک تکه نان سالم مثل نان چاودار یا نان سبوسدار میل کنید، در واقع دارید هم یه غذای مقوی میخورید و هم غذای پروبیوتیک ها رو تامین میکنید. یه غذای وعده کوچیک ولی خیلی مقوی برای روده درست میشه. دوستان، کنفیت سیر اگر با دقت و مرحله به مرحله درست انجام بشه هیچ جای نگرانی نداره و یکی از خوشمزه ترین و خوش‌عطرترین و سالم ترین روش های نگهداری سیر هستش. کافیه سیر
خوب پخته بشه، دما به اندازه کافی بالا بره، شیشه ها تمیز و استریل باشن و بعد از خنک شدن حتما در یخچال نگهداری بشه. همه این کارها سادن، ولی دقیقاً همین دقت هاست که تفاوت بین کار اصولی و کار بی احتیاط رو نشون میده. پس نترسید، فقط آگاه باشید و مرحله به مرحله درست انجامش بدید. و یه نکته خیلی مهمتر از همه اینا، به جای اینکه با ترس به هر چیزی نگاه کنیم، بهتره با آگاهی برخورد کنیم. آگاهی باعث میشه بدونیم چی داریم انجام میدیم و چرا، و همین خودش بزرگترین درس ایمنی غذاییه. ما میریم خرید، سالاد میخریم، سالاد اولویه، بستنی، غذایی مثل مرغ، غذاهای سسدار. باید فکر کنیم ببینیم میتونیم زنجیره سردش رو تا خونه حفظ کنیم یا نه. اگه از یخچال فروشگاه برش میداریم باید مطمئن بشیم تا وقتی به خونه میرسیم هنوز سرده، نه اینکه تو گرما بمونه، بستنی مثلا ذوب بشه بعد بذاریم فریز بشه. اینها چیزاییه که هر روز باهاشون سر و کار داریم، ولی خیلی وقتها بی توجه از کنارشون رد میشیم، در حالی که همین بی احتیاطی‌های ساده خطرش خیلی بیشتر از یک کنفیت سیره که با دقت و اصولی درست شده. پس نترسید، فقط آگاه باشید. آگاهی هم لذت درست کردن غذا رو بیشتر میکنه، هم خیال آدم رو راحت تر میکنه. خب این بود از آموزش امروز من. تا بعد دوستان.